آقا احمد آروم باشین بشینید آروم باشید آقا احمد خانم معوش آقا احمد بشینید آروم باشید چطور بگم خاطر پیلاف الان دوی آرزو نمیدونه چه مثلا دیسن باشه مثلا شاید زندگی بهتره همین بذار دوی تو تمام صحبت دوی تو گفت چند روز بزنه اینو بزنه چی خواهش کنم ببین هر وقتی خواست چیزی فقط خدیجه هیچ آن سلام خدیجه خانم خوبین؟ خسته نباشین. ببخشید من امروز صبح نمیدم کار داشتم به آقا گفتم دیر میام ببخشید تو رو خدا آمدم اصلا داره زنگ زد اون طرف این طرف ببینه آرزو کجا رفته مثل اینکه رفته پیش مادره دیوار چینی؟ بله دیروز ببخشید دلم میخواست بیام به شما کمک کنم اما دیگه نشد باید ببخشید خواهش میکنم این استادکار خودش اومده بود تاجر آورده بود ما هیچ کاری نکردیم هنوز خبری از آرزو نشده؟ نه من مطمئنم اون یا پیش مادر احمد رفته یا پیش خانواده خودشون احمد داره تماس میگیره من مطمئن بودم این آرزو میخواست که فقط از این قضیه طلاق فرار کنه این نقشش بوده حتما فقط خدیجه خانم به نظرم اینجا باید یه لامپ بیاریم یه سیم چند متر سیم بخریم یه لامپ واسه این روشن بشه آره با احمد صحبت کنم ببینم چیکار ها احمد نه همون میده واسه میگن بهتره با صاحب خونم هماهنگ کنیم که خونه رو یه در زمان بیشتری بهتون اجاره بده که وقت موقع زمستون از اینجا نری آره حتما حواستون باشه دیگه رفتم صحبت کردم راجع به کار بهنام بعد کورایی که گذاشته بودم در آقای بهنام دیگه نمیشه حالا یه بخش نه میگم با احمد صحبت کنیم که وقت مثلا موقع زمستون بارشون برف یخ آواره نشید دوباره حتما با صابخونه صحبت کنید بله همین پولون رو دادیم به احمد روی هم آقا احمد سلام سلام ببخشید من امروز صبح نرسیدم بیام خواستم بیام به شما کمک کنم تو این دیوار چینی باید ببخشید دیگه آره دیدم خدیجه گفت که هنوز آرزو نمیده یعنی چی نرفت دنبال شما رفتم صبح رفتم دنبالش من مطمئنم این رفته پیش مادر شما باید حتما پیش اون باشه اون فقط من به خدیجه هم گفتم آرزو فقط میخواست از این قضیه و چیز طلاق فرار کنه چون میدونست چه جلسه دادگاه تعویق بیفته ممکنه به نفع خودش بشه خود زومه هم دوش مولتش بلا تا زنگ زن آقا اساسا نمیده زیلان سیشو گفت زیلان سیشو گفت اون حالا تا صبح وقت تا اون آرزو چی یا اون تانسی ولی بیتی تو چه کنم
زهنه میرفت از اون رفت گفت چیه؟ تو دوباره برگشتی؟ جنام میخواد دارم از نکنم برم از کن شب بلند برسی جنام میخواد دارم از کن احمد مادر احمده آرزو بشید بشید چه معلوم نیست رفت خوندم گوش اشتباه آقا احمد آروم باشین بشینی آروم باشین آقا احمد خانم معوش آقا احمد بشینی که آروم باشین بدمش یا من میری این رمل زندان بهتره این رمل زندان خوشی تقصیر زنم بهتر آقا احمد دوی تو خبر معلوم نیست دوباره رفت تو دروغ چه چیزی گفت اخلاق شنیدید باز کار باز دادن کار دوش تا کنی رفتی سیتا اصلا رفت دوش من نامه داربایی نوشید و کن زنه من رفتی فرارچی فقط رفتی سیتا انتظار داریم با تو بیام دادگاه خیلی خانم لطفا بلند شی برای
خدیجه خانم برای خانم مواش چای بیاورید. صبر کنید کم آروم باشید شما. اینطوری زنی کلیت نمیکنی نیم. ما واش بود. تنی زر بری برداری چه می‌خوای من بوده جوش. صدا سیچو کنم چه همسایه. همون طوری که علیکی چی نزدیک می‌شی. صدا سیچو کنم. همون طورم با خود همه مقصد. کی بود همه اون خدا بهنام خدیجه نه. بلند چه؟ خدیجه نه تو خدیجه نه رکنی برو تر هر فام بو داره دوی داره برا. اگر آرزو خدیجه نمیبی اگر باد خونه بیوست تریاقش. اصلا موی دوره نیخوام. حالا چیردی اولی گما اولی حالا برای اینو ادعا کنم خیلی چقدر. میره دامن ازراد سن. کی گفت پیلت کنی بعد. بعضی تو قاطعیت دیونه واسه من مغز چرا واسه آرزو. خابینی آجا چه درس میاری؟ تو مقصری. دیگم تو حرف خوب بگی و حرف بد بگی. خود اصلا نمی‌فهمی. مقصری دیشا. تو خدیجه هد. شرفی که ایره اصلا ساکت. ایبینی یه هر نزن. دو هر نزن. هر نزن. لیاقتش هم هستی کنی. تمام دستی کنی عاشقا. درسی نمی‌خوام بزنم. برش کنی. شما اون مریضا. تو شرایط تامین ظرف بود. تو خوبی. من نگو آرزو تو خوبی. من خبر زندگی که خود دارم زندگی. آرزو خاطر میلاش باز. هر چی قبل از آرزو که میلاش باز. تو یه خود کنی میره خدا کنی بعد لا بشتي قوم كده غبت معجون ناس ده غبش لا بش بخوام انا حتى الان همین الان اومدی رو دیدی چطور دست بدن که ببیرش خود من این تنها چیزی گفتم موقعی که تو میراشی اصلا بس میگو چی اصلا احمد یه نمیخوام قبلا گفتم حتما میخواد هیچ ایبل آرزو سیتنی گفتم آرزو هر حرفی که در دهنش بیا و احمد میزنه هر یه باید آروم بود حداقل یه کم آروم بود دیوونه ای به خدا این زد دیوونه چی میو یه ترمه میز ولی ایران نمی از شما رو تشاب که احمد دیگه با خود تماس جو یه احمدی خاطر آقام بره به چه تا با اصلا باورش نچه احمدی خاطر آقام چه اوما و نمو چه تا با احمد نه نابا برسید نه نمسو برسید به برداشت بابا دو شیرو خب به سکان اصلا همین سینما به تیگم قبلا به خاطر یه پیچشو سگا حالا خب خیلی حرفی تمیز با قرار بذارم خب واسه داره چپ کن صبر کن آقا باز یکی شب شاد بذار آرزو خانم یه لحظه اصرار یه لحظه صبر کنید خسته میشید یه لحظه صبر کنید بشینید چای بخورید تقصیر همینه به همش تقصیر همین اچ میره دیدی که تقصیر همینه سگا همین خواهد من گوش اول خودی برگیره من دیدامش بره بشین سگا میخواه خیلی تقصیر یه لیو چی؟ سیاه خبر کار دارم تایید دارم بشیدم سنگو اوزو تهی غیرت آرزو نکردی زورم چه رخمه دوم تو اگر خدیجه در کلی برات کیلونش خودی را بهتری خود حتی به گوشش خوندی خیلی رخته سلام مالش تو بگه چی بگیم روی هم اول گوشی اول مردی بوده آیت احمد بخوردی پاشو و اگر مثلا چه تبرم دیگه اخلاق اخلاق همین جسته خدیجه بلش که هیچ چیزی مقصری دادا باشه نزن هرچی شرط نمیش کار دارم با تو سکو یه سنده سی نصد خود چی پشکینی بشین بخوام کار همین بگوش احمدی خواهی دیوار چه چه یوبرا تلاقش بره اچه یه نان است تلاقش یه نان است خشم خلیزه یه نان است اول این تلاق چشی حالا مثلا زمانی هر بخاطر هر خلیزه او عوض میشه این تلاق چشی تا بده ببینید این است سال سال این کارا تو برو
از روش تو من زنده بعد چی چی عمل تو بس شیلم نه تا همون یوسف بی بدبختش سر دست وای دست هناك كون عارف صوتك تقدر كنت ممكن ولا بس ناس بشيل ناس ده تا صبح تخت قیافت چه صافت بس هیچ تو وبشيل لنا مشكله بشي ما انا ارزو مشکلی اینه چی گفت چه در خیلی آرزو نبینی چه تایدیش رام دارا تقاضي خود داری هیچی نه ما قسمتش که رام زندون خود قسمتش قیام قسمتی کاری اما سر خدیجه چه کنم نه بازی نه چه مش بازی ولی چه نیتن یه چی راست کنه نه غذا راست چه کار راست میگی اگر خدیجه نکنی مثلا بره نه بره تای باو بره تای داریش چه تا آرزو نور غذا راست یه هم دو دسته غذا اخلاق آقا آرزو تای ببین همسایه بی باش اطمینان داشته چه دامش عقل سلام تو همه تقصیر من هر بار یه طوری حرف می‌زنی تو اصلا معلوم نیست تو حرف بلش چه تو حرف زدی بلش چه تا حرف زدی درسته احمد خانم معوش چای بخورین آروم باش چای بخورین فعلا آروم باش حالا اصلی باشه. احمد یایی بود دقیقه میخوام تلاق برو میخوام تلاش شلون خوان تلاش شلون پای میلیش هم نشمس بشی آرزو بشی آرزو آقا احمد چای بده به مادرت تعالی چیزی که سخت در نه امید که مو پایین نشم بیش سرزا تقریبا برو سر اصلا مخت آرزو خوردی اصلا خوردی وقتی گفت زنده تمایز کو آقا فرض که یغزید تو زنی و آرزو کرد اصلیش می‌رسیم کوبای خدیجه الان عمل ایران خدیجه نموده زفتی که نزدیک شدیم خوبی تا آرزو رو بده زندگی کنه و پیچز اول اون گفتی دور معصوم نه و بعد از دور دام خیلی دیونه چهره شده زندگی ما دیونه نبید از چه شما تایف دیونه بود نه خون صفحه با دیونه بیری خدیجه آرزو عمل چی بود که بود بی بود زنده شو برای و سرات و نمونه زنده شو سی بود این چطوری بود سال اگه من هم برم با آرزو زنه نداری مثل خودگر رفتاری کنه راج عمل اومده میخوام تلاقش برو خب من اینو خبر نداری میریت سردی اول کوری آرید و آرزو کوری آرید تو باید با اول صحبت کنی با شرط بزنی ندیش تو کنه ندیش با شکایت کنه نجده تیشی آقای با ما تیشی کتی ده دیگو اینو آرزو هم برو استشن خود سر باشه مثلا این رو چی توی کنی به خود با شرط بزن با احمد در زنن احمد زفور نداره بنا نداره با خود خبر بودی یه چطوری عوضی تو بخشه بود حالا من با آرزو گفتیم اگه این خیلی احمد این خیلی و اخلاق خیلی گفتیم احمد واقعا میخواد بعدش آرزو قبول نشه اما نه ولی آرزویات اینطوری گو ایگه خدیجه برا و سرا رو خدیجه برا فلان و احمد اصلا اینو این حرف میگن آرزو خوش کلاد اخلاقش اینطوری که ما خودم خبر داشته ما نمازی تو بدن اخلاق چی تو داره؟ تو بدن اله چی داره؟ هفته بدن چه هفته بزنه؟ باش حد میزنم یه بدن اله چی زنه؟ اصلا یه اضافه چی هم میزنه؟ ما یه اضافیه خشم میدونه اگر این زندگی که خدیجه اضافیه زندگی که برای سرات با احمد دیگه با عمل کنی خوب باشی برای من یه بار یه رو خواست برای من نترس برای من اصلا عمل رو بردش آرزو بس اخلاق و ما همه تبیده چنان وقتی احمد دوست داره آرزو این وقت ربطی ناره خب این وقت ربطی ناره با خواهیانه ها ربطی ناره وقتی دوست داشتن تو برای من تو برای من گو کار آقا خب باشه تو برای من اصلا این میخوام تو برای من اصلا شاد ستوریه اون همه احمد حرف تزنی به همیشه همین حرف روانی همینطور شربت من که دیوون اینو زخرف روانی بدم چی؟ دیوونت بیا حرکت بزن خب من خیلی همین هدفی بود مادری او با آرزو با احمد کنار جو هر فضا باشه کاری که به احمد
اما تو طلاقش به گل مرده خب ما چطور داریم دوی میام وقتی همسایه ایتالیا چطور داریم میام رو عمل دوی بای آرزو سیکنم چطور بگم خواهد دوتا طلاق بید الان دوی بای آرزو نونر چه مثلا ایتونه باش ایتونه کنم اتسی بفهمی بکنه شرینه کام یه تصدیل بکن که خیلی زندگی عمدن به خاطر دلگوی آرزو و آبرو خود خواهد کنید خاطر اینی بود تو وقتی برای احمد تو با آرزو اون دوست نی بود تو نداشت. برای تهران تامونه ارزده شو میتو بیتری که برای با اون یک لغت سکنم پر اما بچی داری خود اصلا خود خبر احمد دار ولی احمد در چه دام داری؟ ایران ولی اصلا آقا احمد تیتنه احمد چه داره چه خاطر آرزو نداره بگه چه داره تو داره ماشی داره چه داره مثلا بگه چی نداره تمام بگم ها همه چی داری که تو طلاق آرزو نداری اینطوری به من گفتی ولی به خدا خود ادامه ایران ولی با زندگی میتونه باشه طلاق برای همین تو بیره انا نفس تو با عمل بگم انا يقول مش اكسنم حرف نظر او خدي زعم خدي زي خالد اصل ليش تزعم كل شيء يبغى طلعت تساوي هم على الستوري سليتا ما مش بقول والله سيدي تزعم كو في يبغى طلعت تساوي هم على ستوري خود چی خود گفت چطور بی خود شدم خدي زعم مش قاول چی خبره خدي زي خبره خبر کوی خبره چی خبر خدي زي خبر کو ماش گم خبره خبره ها شاید زندگی بهتره خبر کو دوی تو با ما صحبت هذا شيء كذا باش كذا مبينا سلام بخیر امروز نو دایی تو گفت چند روز به زندگی اینو بدم وين سي خايش وين انا عندي خاص شيء زمان لا خايش شيء ما عارف خايش انت خديجة يجون انا خاص ببتي نمره هات راي بيش سيكو بيش شهر تيجي مش بص داخل كده سلامكم بيش شهر تيجي مش بص اجا خديجة من هنا رقم باشر بنيمتي يقول مخما باشر انا دو هر کار کنم بابا لا سلام اجا سلام خالد شهر بص سيكو خالد شهر همه انا حرفا میخوام باد بزنم بعد اینو وقت تونس میخوام که حرف بزنم دیگه چه تو باند بس کار نه سال کار بس دیگه ایران نشه بس بعد خاموش ایران نه سر هیزانیت سیکم خدیجه ایا به هنرم محمد واسه نظامی کرام ایران خود روز با آرزو من بنا زندگی و میرم ناوتیو و ما واسه مزاح کنه اخی یا خودی چی خیلی سرشی بود خیلی چی بود حالا ما گفتم ما خديجة خديجة زينتي خديجة زينة يجاوب تكتبوا لي دوش تكتبوا لي دوش خبرني بوش تيجي خديجة بتابع خديجة بعد گفتم ما با آرزو نیترم زندگی کنم با آرزو نیترم زندگی کنم همین علامتیو کلا کنم الان میاد بیرون بیا الان چه میاد بخوام اونم نکنی نخرید ببینید دیگه هر جا بخواد دوش دادم فیلم یا خیلی از آن فکری داشت هر جا بخواد دوش دادم نکنی نخرید ببینید من دادیم بلاخ بینه من نوتی رو همین نام بعد گفتم اگه همه به خود برسم میخوام همه ما خاطرین نیست دوست ما موزی ما اون روز زنده از همون روز اول میتونی از همون روز اول تا هم میتونی بینه نیست نوسی تو یه مرموز نیست نوسی همه نام ما خدای مشوره ولی تیلو میکشم
شخصی بیچاره من خیلی گفتم اونو برا هیچ وقت زنده می تاثیر میذاره اصلا من برا نه تماشا باشه به همون تماشا این شده میدونه به جیب دل احمد و دست کنی خود میتونی خود بهتری کنی خفا میدی خاطر رخنگی های تو مرکل بازی داری خفا خیلی خود دلی مثل بهتری شناسا این کاسه ولی چه میشه تو من ایشناسی تو من بشناسی روز اول این قانونه هی آشغال دیوونه خدیجه ده بس بده بس بده خستم که بده چه خیلی برام خانم معوش خب خدیجه میخواد بره خب باش من خدیجه با خودم میبرم آقا احمد اصلا شما میذارید من خدیجه با خودم من خدیجه با خودم میبرم خدیجه خانم بیا همراه من بریم نه من دست خدمت خیلی این ما خواهش تو برکنی برای حرف ثابت سن خب من ازت سنم بشکتی کن دیگه چیو دا نیلا میزانیا پادر این هونم میمونی قدم مثلا تیم و هر چه شو خیلی دیمیت فقط در مورد صحبت نکنید که خدیجه خوابه هونه برای سر نیدمش برا بینا بین نایرو که تا موقعی که روم زندان اومد و سرا با نقاستی خب را دیلوش بوش منم زندان خب زیده بینامه خب زیده بینام زفتش که زیده ما خب با سالون چه زندگی دوان خراب بود و این حال بود سالون بود الان دوباره میخوام دوباره این تو خب بعدش دیگه به نمیخوام از زفت کنم تشتی خب همین خب زفتش کن تیتمو زیده هم زفت کن من باشه مشکل این نیست خانم معوش این دختر خودش دیوونه است میخوای حرف بزنی خیلی با برا بدن یا اصلا اساسی تو باز رفتش کنه احمد دیگه میخوام زنده خدیجه تا بسیاری که داری با هم حرف چیزی خود با هم بزنیم کار اصلا اینا بلش کن سلام کن اون موقعی که من این خونه رو میدونم که کار دارم فش چیزا بی خطا خود ایچ مزن یه برو سرته کن دا ما حرفی میزنیم بعد آرزو خود کار دار بیا تا حرفی داریم تا با هم بزنیم بیا تا کار دار مثلا سیکو آرزو تو سیکو بیا تا موقعی که میدونم کمی میبینیم بپسر فقط بابا تحمل جیله نازه که باید جدی وقتی سپر نیم سکنی فران کاری همین اتفاقون بکنم خودی رو نمیدونی میگه چه خوش بستی قبول داری اشتباه چرا نه با اشتباه من شما اشتباه مزور درس رو تفاهم گوش میشید درس بخاطر جایی زیاد خدای خافران شوی آبرامونم با آرزو حرف زیام اگر ای بود تو خود و آرزو قشنگ باش این بکن مراجع گفتم که باشم با احمد آروم تی صحبتی کنم تی ای بود هم باش قشنگ رفتار کو ایتلا کرد خام یه چیاد ایتلا برنامه سر زارش هست که سرای برنامه ایتلا نی بود آرزو ایتلا ببین خانم معوش من بهتون قول میدم اگه آقا خانم آرزو درست رفتار کنه بی ادبی نکنه بی احترامی نکنه هی از روی در و دیوار نپر این طرف نپر اون طرف من با احمد حرف میزنم که این مشکل حل کنه باش فقط ما قول میگیریم از شما خب باش آرزو انده باشد حالتش دیگوی با احمد خون کاملا منم با احمد حرف بزنم خب باش
طلاق شوی ایشه احمد با هم سرش کنه مثلا اخلاق درست رو ببینی شو چی کارو نمی‌کنی تو داشتی چی بیارو تو اخلاق تو درست تازه آرزو حرف زدی خب من دارم با حرف میزنم اخلاق درست رو آقا بهش کن اگه حتی بحث طلاق چشم یعنی تو بهش رو باز خوب خب من به یعنی هوا باش هم می‌خواد خب باشی گم خب تصدیق کنه تیگو من گفتم خب اخلاقش خوبی کارش خوانوبی شو چیکار مثلا الان آبین آخر شوی برو الان خمیره مثلا تو بهش مثلا خمیره مثلا خمیره حالا بگیر نه بازی نه اچ پی چیکار مثلا آقا احمد ولش کن این شما ولش کن آقا احمد ولش کن آرزو خانم باتون بشه باید آخون تاوش خواهیش اصلا و تخصیص ربطی نداره ولش کن دیوونه است ولش کن آقا احمد زل آباد دیوونه آقا احمد منم میخوام برم خب دیگه آخر شب شده سعی میکنم مادرتونم با خودم میرسونم تا در خونهشون تو راه هم باش حرف میزنم بهش میگم چه اتفاقی افتاده شما هم سعی کن زیاد حرفی اصلا به آرزو هم نزنی شبتون بخیر باش حواستون باش